چند از آموزگاران لیسی‌های ترکی بعد بسته شدن مکتب‌ها و بازگشت به وطن خود بازداشت شدند. آموزگاران دیگر از بازگشت هراس دارند. برای برگرداندن آنها حکومت ترکیه از راه فشار بالای کشورهای کار می‌گیرد که در آن هنوز لیسی‌های ترکی فعالند. از جمله حالا این کشور از قزاقستان طلب دارد مکتب‌های ترکی را بسته آموزگاران را به وطنشان انتقال دهند. عثمان دمیرال یکی از این آموزگاران است. او در سابق لیسه قزاقی ترکی در پاولادر که اخیراً نامش را به لیسه آموزشی اینوواسیونی عوض کرد درس میگوید. او سالهاست در قزاقستان زندگی دارد. 10 ماه پیش مهلت شناسنامه دخترچه‌هایش به آخر رسید. عثمان برای تمدید این سندها به سفارت ترکیه در قزاقستان مراجعت کرد، ولی مسئولین سفارت به این درخواست او پاسخی رد دادند و از او خواستند برای تهیه سندها به ترکیه برگردد. ولی معلم از ترس بازداشت و زندان شدن برنگشت. یک آموزگار دیگری ترک هم عیناً در همین حالت قرار دارد. عیسی علنتیش هم قبلا در لیسه ترکی کار میکرد و با عوض شدن نام این لیسه و کار خود را در این مؤسسه ادامه داد. شهروندان دیگری ترکیه که به لیسه ها ربط ندارند ضمن مراجعت به سفارت کشور خود هیچ مشکلی نخواهند داشت. با آنها بدون مشکل شناسنامه نو میدهند. این هم یک دلیل آن است که ما را برابر بازگشت بازداشت خواهند کرد. حقوق شناسان میگویند به دلیل نبود شناسنامه کودکان آموزگاران نمیتوانند به کشور سوم بروند یا عموما از قزاقستان بیرون شوند. وزارت کارهای خارجه قزاقستان که خدمات مهاجرت تابع آن است این قضیه را شرح نداد، از وضع دو آموزگار ترک بیخبری کرد. حقوقدانها تلاش دارند از بالای قرار خدمات مهاجرت به دادگاه شکایت برند. سفارت ترکیه در آستانه به سوال خبرنگاران هم در این رابطه پاسخ نداد، ولی اولجاس خدای برگنف یک ختم کرده سابق لیسه قزاقی ترکی بر این باور است که این همان نتیجه فشارهای ترکیه بالای قزاقستان است. در همین حال در شبکه‌های اجتماعی قزاقستان با طرفداری از معلمان ترک یک معرکه یا فلش ماب به جریان دارد. ختم کرده های لیسه های ترکی از آموزگاران خود یاد کرده با آنها منتداری میکنند. لیسه های قزاقی ترکی در این کشور اولین مؤسسه های تعلیمی خارجی بودند که بعدی به استقلال رسیدن قزاقستان در این کشور فعال شدند.